koydum keşkilime buram falan. İyi muçet tsilune buram si efat. Kısa. Bakın hala. Sen kadar din gusalar rafta. لباسını üşüyorum, iyice az şeyden var, bir ay. Sıvıyorum şu sıkın. Sene ne gusalar başladı, onda evim acardı. Ne mazda daş, kıbeter, hamu teş yosi. Bozulur zanim hamu yatsa, ben hamu yatsa. Acaba ne acaba çirkini. ما حتما با هی بیام هی برن هوا ایتونه باید داشته بود این بینی یخت هزا روانیه میزنه مثلش یا ایچی قفش کنه دره ایچنه هر ایچنه ها صاف توی بود یه بله و روز توی بله نه نقص کنه اما همینو لباسه لیکنه نیترام شروع جرمم باعتی برام بیام از نیم یا صبحیام شویام یا پسایم تقریبا تا درفه بشورون خیلی بود سینا رخ گیای رو من بودی همون را بود رخ همون من همون کورتیا جگه دیال Elena. Ya Ibrahim. Ya Ibrahim aku. Git. Selam. Shalom, Selamet. Shalom. Nasılsın? Ne oluyor Armina? Armina. Sıkıver. Sikin. Şu selameti. Şu çırxa da azul. Sen ne kuruyor? Hastaneami gusandar da eziyet olçurdu. Ton taboş buraya zayıf ko. تا همیشه میام برای زای باشو بنا دارم آن بینی و دست رام نیجام. اویران نوجامم یه جان نه اویران
Ay sen yatır veli bir safra borduş. Bahçe derler mühende tayin ne var? نکو Ağrı ne ko? Hiç tayin ne açtım. Diyor ki bırak boş bako. Ama ne ben sakın daha ya kalan sen hem bırak bahçeye geç. ما هم نيترون بينه دون بيتكو حتى إذا ما كباين ده من هون سيتي جريفتا وبيمن سيتي أصلا حساس مصير بسن اشتباه وخمة نغتنا يا هزاتي تنها سيتي تنكني هاي قلنا بعض بسن زاكني سينا سيلا بيشتاي مسألة هزال علاجوش وشان كده بدون مسألة نيلو بفلوشش بس يتخوش خيزينا زمان تشيلكم أصلا خمي خان زمان تشيل بیشتر اساش خورد شدم تا اینو چه نامه تا ببینم و استای نیلنه خودتو بشی این دفعه گیروش رو نه تعطیل الزومای احنا مصر صراحة كنا بوقت مني هذا خلص انت انا عرفتهم تو ماشی خدمه یا ماشی داشتی؟ لا چه سیدی؟ ختم صورة بعضنا اسلام خمسه؟ سي راسة چنا برام من آزماش جنتي چی دابی؟ دکتر امای و این یاسی کل قلب نمتش کن آه برای من این تصير اصلا قصده ماشي چیه بریم ریمانی بیانه ما بزنیم فقط ساشكلي نه أنا شهادة أنا بنت مجرى يسيها دريني عشان لا جاي بيش نفر بقولي خبرة خوش وعنيك وبيو ماشي وقعد مناسب لا خلونا طبعا ايش دو بتصير برا شتام إيجابنا درامية تسوي راس كنون ناش مطولة جانا من بيجين وبيروح من ويننا تغيير دو الله في ماذا كيف بيا النادي نادي سلام سلام چه خبر؟ آرمین اوردی بانه آرمین اومد کلی بید ها؟ اوی هیلتیشی از دیگه دیگه ها؟ چه بوسی کن؟ راحت چی؟ چی؟ جلاسی خیلی؟ الان شو میدم الان الان یا راستی Sen dersi de alayım. Var bir şey ya. Abi ne var و من تو آرمین اومد آنی Ani? دیگه آنی Ani ne? Ha? Ne var? آنی نخوام ما نخوام که آنین
اونیه دارن گناه دار باشو سر زیر اونیه دار خیلی هیا خوشی شویه اونیه ایده با خیلی منش بود زحمتی اکرش ایغوان باید خود بیا ستایده هم بیارم و پوت هم بیارم باخون برو جایلی بارو این پوت کشکلی او بخیر Bom, estou bom ser muito chayán, el más siguió un man, el pastor bom bra.
تسوي بخبيار برتين دور بتسوي شو ميت؟ هاي يوجد وطن هاي هي والله إيه خلاص هكون عشان عندي تو يدور يا برميل هاي تسوي بخير شيء برتاسة برتين دور شلون يكون يبدي تجاه صار شروط مكول بس كم تازه كنيا سيارة كنيا سايق زوم سيس نمسك سلام كنا باچی سلام كنا هر سلام نوري ايه سيت دني خايا تكولي دي خاطر دلينا وما سيس يا استاذ شو دستي داشني اساس مرة وياك ما صار جام که اعصابش خورده مشکل نه هر چی قلت هي قلت سيت كم تمام خلاص شما با صحبت شما باش هم دیگه من نیستی من بعد کار دقت نمی‌کنم مشکل نه هر چی مشکل اما گوشتی گفتم یه رأی اشتباهی گوش رفتی؟ نه گوش رفتی؟ الان که خواهم گوش بجنم سی کاری میکنی الان ده دیره خاطر نفسي الان از تو معلوم بخیر گوش بگیر از تو معلوم خاطر نفسي بتنام خاطر نفسي از تو معلوم بخیر گوش بگیر الان که بدین جوانی سی خون میگوی چه؟ الان اون که بدین جوانی جدی سی خون میگوی چی بیان سر اساسه پنیدن دست گربه نه خصیصه نی خیلی گم پنیدن دست گربه ها میخواد برای بدین جوانی جدی مخمیام الصلاة طبيعة وزيتي بس ليش يدبرتو هاي قلت هو اساسا این خواهی بشه دست الان مثلا این ترسیو چه فشی کی میدازم شو فینی که مطمئنم فینی که دیختن نیام هم اولو لغاید ها نمیخواد تریاب اساسا نمیخواد تریاب اساسا أنا قاعدة میگم جوان ساسه بود باید هم نبودیم به تو گفتم حقت سنه و من نام نوشتیم نوشتیم حق نبابی خب حقت سنه حق دار چه زحمت چشیدی؟ متأكدة زمان چشم اول باشم هم حق دار باشم چی چی؟ سیزرا پیش من نیست ما باشم چی شدی؟ چه چردم من بیرون اینو کولی بیره و کول رفتم اینو من باید چومه تو چی شدی؟ من باید چومه چی شدی؟ چه چردم که من چه سینه چه شدی؟ هلأكنه تو چی؟ باید من کاری کنم بیرون اصلا نمیشه کار کنم اصلا را یه زایده کار کردی چه اولی؟ آقا بگی 1000 هیچ تومن کار نچو میرم میتونم کار کنم خب بگی 1000 تومن میدم میتونم بگی 1000 تومن میدم اما اول گفت با میو سیسی دور حرفی زدی مطلوب بام بیو نگو چی هیچ نکنی سلام بمر اصلا نتیسم اصلا هیچ نیت چی بده الان میخوام برم به جوان رسید سیسی نی ما نمیخوام جوون کسی با سیسی نی چه مشکلی داری همون رو واصل اصلا کسی هم نرسه شون یه چی باشو نزدنه ما نه هیچ که نرسه باشون مطمئنم تا هیچ بخواب رسته شون یه تعریفی جو من دارم آمدین جوانی مو آسان خمیرم سرشون من جوون بخوام چی بگم دیگه خواه؟ ربطی نه فهمی؟ سیسی رفتی نه بین نیه دست بودن سیسی رفتی نه من کار از بی بری آئی کن نکنی گویا بخیر من میخوام سکنم میخوام سکنم چی گونه خوش معلوم چی خیلی سکنی میگم خواهم من اصلا رسیده از
مثل اصلا من نیخوام تبیری تیمو ایلی همه نخواهی با بریم نیخوام بیری چه رفتی همه داری؟ با بریم سیر بود چه سمونه حقی داری و چه حقی داری چه حقی تیر بود داری زور بود سنی باید بریم چه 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 معلومه زوری حسابم یا؟ نه هیچ نشد هیچی نشد بگم تو زوری حسابم بوی؟ ها نه ای واسه چند ما با صحبت نشدیم نه این با صحبت نشدیم و کو با صحبت نشدیم همین الان دیر چیه نبود. رای که دیره اشتباهی بگو همین الان دیر نبودی تو خونه عوض کنم همین الان دیر نبودی تی قاعدی عوض کنی؟ آه، با کور رسی گردی کوری جاوی کوری نی ترافیک. کور الان کوری بیچومی ترافیق من ليش ترافيق نار غايته خب کوری نه واسه من کسی رفیق داره یکی میره واسه یه توی با هم صحبت کنی باید بخورد اگه صحبت ایر اومه برس یه جای استدیل کاری برای بیو یه کاری با من کو بیو یه مشکی یه بزی این کو یه مبرا سکای شما فکر مهسی تخیل جیری دیوامو یکون بازاری نبی باره اسمتنا نیرام تو من قبلا رفتم سکار اسما میره استراحت کنم میگه کوری بینم خب کوبی من خواست تو بوده ایگو من چی رئیس کار بخاطر رئیس کار تو هست چی من یه چی رو بیوار یه چی هست نه تو ببینم بیوار نه نه خب فی خوبی نه آشان شدی بیر خوبی نداشتی همین سرم و درش براده تو نگفتی یه قاطع تواسی بشه به دست تو چون یه سیت بشه دست co من گفتم چی من ایا وسیله خمن نیخوام خب دیدم شو دست كنت خرابة كائن نشري وما تيمون كان يبوردي من يسلم من نيجي وما تيجي تسامي من هو مش تناخذ اسم تاي كائن موجود ميجي دا في سيمون دا في سيمون بس هذا دا في سيمون جالس جني خاطر داسي يرفيق قيوش خشي رفيق الصوت داري زبيان هيك شو نبينهم نه لا شو مية كاسي هر شيء بايج هذا اليوم هذا قولي نخي نسيلا سي داشي كنا صوت على شو ما هم يوم يدرس بالسنة بس بيا عصاش ده مري بيا خما يتسا خما هاي تداري كنا بكنا مقاشن عباد صحبت کنم بيز قشنگ این ماله جوانی خیلی خمیاسه رسیده زربست نهاره ما باور کرد ها و اصلا خود مری ویاج کنه بو استعراب را کرد گرچه بکنال از همون روز اول الان چند سال شد حتما باید یه سیه وسیله بداشت یه اونه بداشت اشتی نهاره چه تیمونه چه تا بجون سیدان همسا یه سیمه وسیله چه نبرکنه آنا باید ساختمون درسته ایخوام یه تیتوازم سیسینی سیتی بیکاره ای که مرادم بیکاره ای کار نداری که مرادم صبح الاف میبود چطوری مرادم با تو درونه سبداشی که من بیوم متید انا ليس كلمه نه من ایسا کار. ایسا کار رو نیست کار میبکنم هر کار خوب دوباره رنگ ساز میشه خود کاری کوبی کار ریگه تبایی من باید باور کنی یه درصد هم باور الان هم بیشتر اصلا رتویج من اگه ایران بیته پری آرام من اگه ایران چه بیته تای پریه چه تای پریه ده کار قد بیشی برای دایده يقوم تصدق بريه بريه خلنا ميلا بيجي الان شغل من نبیتش ماني خاموس بدتو چی دتو خب چی ده من موز نیخوام من میخوام که بچش کنم میخوام یه زاده هم یه کار ده وای چیش کنم رایگان ها یه روزش رایگان الان مشکلش آقا مثل چی رم تیپری مشکل تو سنی مشکل چه مشکل بود تو همه تی چه بوشه ای فرمان تی ایجاردی کار مفتی کنی یه خیلی خواستگاری تو چی بزنه چیه ایمان نیتریم کار خیلی کنی من یه کار بوشه مفتی. جردن یه بوشه جردن ایمان من نگو کار آه. مفتی من چی کاری کنم سیت بیلتی سونو کور کار چه دیدو تو کار چه کار کاری؟ کنم سیز من کور کار چه میخوام کار کنم سیز نه من بگم من ایش ایری کاری کنم کور کار چه دی یه بار این رو یه چی هم تا آزور ده نه ده تا ای در تو نه
اومدش در دا اومد قصه چی نه تو شاهدی سی کمی کاری کنم نه تا بیل ملا نام یا بیا وزیر بیا وزیر مثل تا آزش الان بخوام کار کنم من پیری دارم خب میری هم ایرو بازو هم پیلان متا باید هم صحبت کن تا بفهم سی کن یه زنازش هم چگور بو ولی 100 تا وقت بیشتر کاری کنم خب یعنی یه دست هم هموشی که قلبو وقت بیشتر کاری ایگو یه پیلی دارم تو باید پیل داریم نه باید پیل بگو متا کار مفتی که نیستی پری بگو یا سیتا مفتی کاری کنم سیتا اصلا ایره دیوری پری دل میخوارم هم که چش کنم خود تایم میو توی بابا قبلا زینه میگیره که من شیچه ریده شیرو واسه کوزینه. انا که من سیمه ایرو بیره کوزینه همین کوبی گناه داره غیر بچه هم رفیق سنگی او دمشیرون نه گناه چی آتse نه چه شیرون گناه نچی همه دید چه اشتری خزالت گناه نچی نچشی من گناه کنم چی نکنم خزالت نچشی بسیده تو در مزداشو شده و بخوام این دیگه بواسم واسه بیرم یه چیزی رو واسه خزانه یا تو بوسی زنی و بر ایال تده و قول خود ده تا رفیق دوری هر روز دیگه رفیق هنی تدش اگر گناه چه اوردش بگی گاه خب این دیگه بیرم واسم برم تیر رفیقم مشکل ایسی تایام میرم دم بیو برو به یه گوشه برو چی بده کوریده میام توی کوری بیری برده میخوام یه چه حقه اوخی نوری درست سرتاش نه سر رو این سم میخوام حق میخوام سم نیوی تا گفتم تا 1000 سالش بگوی سم تیب نیوی برای تیب او تر سم دوی برای تیب او همون روز آیلی هم گفتم برای اما شخص دوی فاطمه بی من نگم برای گفت تو بچه نیمان روی الان تو بدیاری چه بچه نسلی بزرگ تو به من راضی چه تا با فاطمه با نعمت ازدواج کنه معذرت اسم بچه ته فاطمه با مامور خواستگاری ایگه نیام من ضرر چی؟ حاضر چه ضرر چه؟ ضرر چه مو زنه بر تو هنه گو من ضرر ضرر چی من همه چیشه داره کرشه داره دوشه داره اونشه داره زنشه داره مسشه داره خودی میره خوب اما جوشی با مامور خواستگاری سیسی نیام سیسی راضی نیم سی کی ما داره تو نمیپسنده هر داره زنی خراب یه میپدن تو خودم نخوب ایشا زنی خراب خود نخوبی اما خنره اونی با ای دوای هر جا رفتی راست نگفتی سب کن هر جا رفتی راست نگفتی از اما حالا بگذنه نگفتی میتونم یه جوری خود صحبت چیریش اصلا به دوست آدم سرزمینی سکو دویش اومدم ایدر سر موزر میره پای اومد سر موزر سیتی هم سر موزر تو گوشی من نیستی نباید پای موزر دوای اگر بهترین ماشی که از بالا داشته بود میخوام کرده تسلیم موزر نمی تحصیل تو این کسی نیست هیچی نداره تحصیل نعمت چه زنه خراب شی کنه تحصیل تو نیست خود چند قیبت بود مو من با تو صحبت کنم نجابون خوصی خمیان دیگه نیخواهیش که بگوش ما سی کن یه همون رو واسن تا 50 سال همون رو واسن خب یا یه چیزی برشو یا برشون ما بخوام بیرون یه جوون خوب بیرون نیان دلم چرا چه شو به اروپا سوزی بیام میزینه بیرون ده دور سمنه من خود تو داری تو بهش چه داری حمایت نصابت خود تو داری جواب وسیله تو دار من نمیخوام جواب دیگه وسیله تو یه تیمشو بگاهی نداره فکر کنم یه تیبراش تو میمونم جواب وسیله تو این خیلی خیلی نوری خیلی خراب کنی خیلی مدام تو گفتم چه بده سلام بود جواب خواستی تو می سلام مکو فکر اون دوربین داره یعنی اون پرش بزنی هاتش خواستم بزنه خب ولی او قوطیه که نه کامل دوربین داره او رو پرش بزنی که کامل دوربین ایجرد و بلا علی فقط پرش او رو بزنی دوربین ایجرد کامل گفتی دور اوسو فیلم یعنی قشنگ ایبرانش میدم گفتی رو نیخوابی میده نه چهره که من هر چیزش زیامی سینه گفتم مشکل به هر کی تا آدم میام مشکل تو به رفتی نه تو رفتی نه مشکل تو به رفتی نه اوسی متی گفتم یه رای این کار دم کو کشی جفتی مشکل من تو رفتی نه جو نیستی من
تو چه صحبتی کنی موتی تو سوری نه باید جوته من جوته سیسینه سلام علیه جای من ترسی یه بار سلام کنی دست در نکنه ای همین زحمتی الان کشی شما سلام کردی رفتار خوبی کنم باش یه قبول خود نشد رفتار خوب چی به تو سلام نکنی ها قبول نشد وقتیش قبول نکنی سیت سلام کنم تو سنیه چی ما باید رفتار خوب باید یکی نبزوی و خود بتایی خود شرط بچزی رو توی حرفای نباید بزنی چی برای میگوشو اصاب تا نرارد ایمان سر مخابط بچه تا هر روی سر اصابی دروس رو نمیدمش راحت یاست اگر من وسیله من ها این چه دست تو همون رو واسن یا گوش چیزی نبشو ولی تیجی برای برو همون دای منه دبین داره همون رو باش دبین کنی. بگذر شد دوربین داره مثلا از خواستم دوربین بزنم ولی خب این جوان بیخواستی شد دوربین شد نمیدونم ایچه چه گوجی نبخرید اساس رو به دست شد چای سن داری سه مستنه نه سه خوبه مستنه نه. سن بدین کاری رو یه جایی چای داری من قاضی حسین تقدیر سیم حسین نیست ایمان بدون کنی من عیب داره خب آقا الان دنیا حضرت بوش نه با کورونه چای داری ایمان کورونه ایگه چاش دو حسین حسین رو بکن نه با کسی رو باید بوده رو باید بوده سیزو خود میره بار بزرگ سیزو من نیره من بس گفتم نشد. بندرون داری یه حرفای من من بسیج نشیدم باش هم به تو رفتی نه من تو بسیج رفت. رو برو سر چطور تو رفتی نه من بسیج نشیدم ما بسیج شدم سیزو بسیج شد. بسیج شدم میگم بازار ببرم هم بازار میروزه ببرم نمیریش اینو همون باسقایی که قسم خرم ما با هر روز بودیرم همون باسقایی خیلی یاردوش یا دوباره همین پیشکش شد برو و سرا در نگفتم تا همون آقای من شده نه. را برو در اینو بعد نمود برو در تو چی کاره باسقایی اینو بعد سلام در دیگه نمیشه سلام بله. بزرگی خود را بزرگ زد برو در ایسترسلا برو بزرگ در نه یعنی اصلا یک چیزی بازنجی نمیزن دخشه میگن بازنجی یا دخشه پایین خیلی خانزه بازنجی تنه بازار ما خواستم بفروشم خوش نداشت برای ماشین تبر خود نه. بزرگ خوش نداشت خوش نداشت خوش نداشت که میخواد سرجم باش میفهمی؟ خود کار ناشته بود بزرگی کار ناشته بود تا پلی سال خب برای کار ناشته بود بز یارو بازد کورس ماما باید زد. هیچ وقت بستن از ظرف نگیرم دستم چش بابا برادر انا بعدم نمود برادریگو یا همین زاشه یا همین زاشه ما را خام راسی منکو خاصه خنو بعدم هم و تمام مردم رو براتگو بزرگی ایتگری نبریش خود عب یه بزرگی داده نمستگی بزرگی که برای زرد بزرگی میکنم نمره با این بزرگه همستگی اینو بعدم بود کنم اینو بعدم سبب برادر اصلا تو ما دخالت من نکن ندارم تو دخالت نکن بزرگ نیست رو با خب برادر دست راست مکو خود دو منزش بده تینار بده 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 تینار بده من نگو بازم نیست میرم تنی دخالت تنی میگم ندش بفروشم شو ها من میگم چی دل نگه منه گم نه ندش لیش بفروشی یعنی چه یعنی آه. چیه یعنی ها دیگه منه انجا تنه دیگه منه یا بعدا باش داره بعدا باش من نگو جل منه من زمین نه. نرو میگم یه منه یا تو زینش هم میگه نیرو گوسه زد کنی دست بردا هفته بزن برا زرف شو کن خود برا زرف شو کن و با آخر خوش ندش هم کفته بند خوش ندش خوش رده شما الان نیرون برای تو چه کاری برده نیرون برای و همه کنی اواریش تو چه کاری تو چه نیگی و اصاب که خون بگه سری داشته کنه برو به حضرت عباس برادر برو با اصلا نیخوام با آخر سی منو بیارچ تو چه کاره باز کی کن را بیرو را بیرو را بیرو را بیرو اینا الان نو بردینم ساهم داره یه نخوام برام برام تو بوش تو برو وسیله نهام بیاد با ترات تینار با ترات تینار دست آرام پاهم دارو اینو شد را بیرو دست پای چی دوری و دست چی رو ره باز بردین اینه بردین رو دوی حق نوری ایزا بره کمان دسته چی بازد میزامه نبردی خم یارو میدونه بعد گفته بود
برادر اوزت ما نه صبر بودی منی خمیار بیاد. برادر نکبر برادر نه خود کنی. یه چه؟ حرف بخریزنه. تا زودتر بیا بیای دل تن نرو. سکو سبری پنجرش دیگه رازی کنی. بعد گفتم هر دوری ایجاد رایی ایران بعد از خوشم تو هم ایران ایجاد تا ای دل تن بعد نرو. گفتم و گفتی چه؟ پایی چه باید تو بترسن؟ آه به تیاتر چی رو؟ هیچ یعنی که یادم بود. تا چه زور یاد نرو. بعد گفتم چرا کسی بود؟ ترابزه بکش تمیز اصلا تصد خوردی کنی تر سکنه خد سکنه هیچی نیست تا واسه شده واسه شده در نیم بگستنم جو تر سکنی سکولی سکنی دست در نکنه حالا یه تجربه دست ما الان برشو برو خمی فی مردم سعی خرد سیچه ماشی نشو ماشی رن تا دم همون سایه نعمت تا یه دن شنه نو چشم داره تجربه جدی کاری کسی فاطمه و نصیبه وطن نیسو میگو اینه بنو برو تو بودن همون میخوام به نعمت صحبت شدم خوصی به یه سریش بودیم بازاد خود تکون داره خوصی به دو شیعین برای هر دو چی بیاد یعنی اسم و حضرت در سانه رو نیخواه ایره برو دوباره یا این شیشه خورده که این دهل خورده که نیم یه هر چیز سال این ارداش بودن نیخواه این باسه تنها رو بنمود بودارم خواهم من نرم تای نعمت باش صحبت شدم که من خیلی سپون دارم پیل ایدم دخل سپای پیلی چی هم پای ماما ایمان میدیش فقط سی دوتن شو ای خیبره ما اگر نیرم خو نیرم هر بگو میرو یعنی اگر چه بکشم هم قیت تلاش ما بکنمش نیری فیتی بیاوره اینه فعلا من نمتون میخوام باشه اسم ده حضرت در سانه رو بیا ایرو ای در لباز کنه ایش یا ای خلاص چی گم اول که بیام تو مدرتون ولی در پورت کنم رسم و پاس کنم میترم کار انجام بود در اول مزوره من میترم ماشی فعلا نامرم چی برام یه خوب بیشتی بیارم ای بونه سینه وارو ایا ماشی تی بگیرم یا چه سیگم بری قبلی بزنی بیارست من رنسای بازاری زنم نه واسه کار نه درس نگیرم من رسترشون مزن ایگام اینه نه بین همیری چی بون همیری ای خبره اینه خورد کنی بری خوبست یا همیرو اینه خوردی کنی چیزی دم سین رزرم حالا تی خبری میخوام روانم ها برای تی دو چی گوسته رو نمیگیری ایوه رفتی تی دو سیسه در چی گوسته رو جزیره ما همینطورو همه پرسی موسیمو بیام برای کردن استوار تمام استوار نوبت نزدی استوار میتونه از دوری برام قرصی سیگار اگر دیگه قرصای قرص کو بود بدون این بیو انچه یه قرصی هم بیاسی مستر اومدی دردی لناس چیزی از اصلا مخوچه بابا اشکال نداری تی خوش هم بی قضا تی خوش که حال نکنه بگم زین مهره متا تای ترابی موزنی باز زرد کنم چیز بس ازت زرد نکنم 100 تا بیاره یه چی بیاره نیاره چیز زرد نکنم شور خونده چیزم زایل مزار بره ستن من آمد سرای اتتمام
سلام خردم میتونستم بیارم. خزر میگی دستور خام یه اساسی بار کنم را مکو از اون نداشته؟ از هم زربان نسیده چه سری درجی چه اصابش کلو بیزیره باز هم اومد یه داستانی راستی گیر الا و بلا باطی بوزه نسیدان دی برای ایه هم نروی یا بوزی سونا سیم زد کو یا باید بوزه نسیدان دی بره یا باید نروی که بوزه نیمت هم زد کن شیدو کلیسی نیمت یه کری نخش مادرش زوس سر ایجله خوش سر و جلی بنو خواهد اینجا خون. من صاری ندارم نسیده تو مو بساتی بوزه نیمتی کنم زفته متصفون هر سپید فرما ایدمش اگر هم تو اعصاب خورده مثلا عادت شدی و بوسه هی برسه شده بدوش شو بیار شو اگر حسه خاص واسطه مو بچه خیاس اگر خاص بیار هم بیارش بیو مخون اصلا خون مزمو زپونه ایسو ایرو زوش ایکنو اگه خواهم وسیله بردارم برای من خادی ماشی بزرم بیاندم تو باشو کنم باشو و او دست اصلا رو بیشتر کنم مثلا روزی چه مثلا روزی چه بازن رولو نرزو اساسی داریم. الان خیلی نمی‌تونم مرچه برپاچی اکتیلی بیلیه خود ایفهم است که من راستی مادی رو بسرعت رجوع تو خواستم بیام ولی نام خوردم. من سر نخوردم. نسیدایی بیچه من نزونی اچه اون روزای منی دمی مدار دیگه ما بوزه ورکل دیوار بغل من تکون دا بغل اون ما هرا نمسك روی کلی نمی‌گو بیا هی در تویلش کنه یا یه چی وسیله تلویزیون یه چی وسیله داره با رفیقی تو کنسه شده نه غیر انا برنده و بوتا برام رام خد بس لیلا بولی؟ نه زاره نمی‌آورم ما هیچ دیدم تو نباید هیچ به دست درکنی یا برگرد بیایی زور شب باید چه نمیش مثلا بگی چیله دوید بو تمام برام مواد و پوتا برام چایی لغو پوتا نیراسیم ها باید همی سبرو همی سبرام بینفرد گفتم باید برام تو سر نگذاریش و مره دست آخر که همین نمیگو دی زاده اگر نتاسی بره ما هنوز که ما الان فرسون فکر خیر اساس نه مردون زایدن و خشیره زایدن میره چای ای وسیله یم تو درایی بری دو قلی کنی بیا حتما یه داشته بود همون برم سن برسو دوست بخوایی؟ ها؟ نه دست مارکر براش کنو ایبره نو او در هم بردیم خیلی مانه؟ سلام دوستا خوبی؟ متقایی؟ بیت سال امور متیسر منه؟ متقایی؟ سلامت خوبی؟ سلامت چه خبر؟ سلامتی چی کنی؟ سنگ توی؟
هلا اصلا هلا نرى مال من نه معدن بازه دو ما خواستم بیایم ده همی خور مسیجا ما بیمونه ما ده دیر اصلا ما خود رو بیخون هجا در چیزی گازه یاده ما خواستم مسیجی ده بیارم در دوزی مسیجی ده نبودم هلا سو ما من رام سه شو کنم من ایلیم شو همی رو من از نو سی کنم مسیجا که باش برامو تیس پون خم هرچی پیشو بیدمش تدا هزاد بیشتر اعصاب تیریزی و یک هلاش مره تا من نبید سیکن پایس با چایل نعمتی دست در نکنی بار چلا سفید هستی کنیم باید ماشین من دست راستی اردم سی که هزار هیمنه ازیت کنه تایل خار میکن از اون مامور در موبی وما ازو نسیدم هی سیتسه نسیدم باید هی ببینه بطا بخواه نسيجا بات يمكن بات يمي رأى عم بتزوري برسالة هم أساسا ليش بات خما بتزوري بات خما بيايا نسيجا قم هي زمان تناني برام سجان سر زمينه سر همي پیدا یکی هم باشوت نه هیچ زمان قول نداره نظر موبی من اساسا برداشت ببرم تو آپسی من عندنا سلاقي بيو شاركو طاقة تمر تبري از ما آپسی هونه نيشانه تلفزيون اساسا بري فلوش نبارة في قل معطاد ما هاتولو بي دبدين تو ما نسيلان سيداش شو اجار كتاب راه ونام رمضان دو سردادي جوقتش اعصابش فبيبرم بيخو اون بالای اونو شو نه دیره من بازه ساریه اردیشه خودشو بیار یه ایو بسم الله الرحمن الرحیم خدا نسیجا هرچی پیل همی اینو بی تش پیل شوابی زجو تایت سپون هرچی پیل شوابی خمیدم شو بیو ده شرط بطاق مال هزاده بیشتر شرط تش گو تش گو تش بسید شو بیا تش گو تش کارو کنم هیچ ایچاری بخیر تش تمنا همین زینه چی ای زورتون آلیش نیو بود چی بیایی رو بگم ده طبعا او بخير طعمي طعمنا بقولوا من هو صايع من الشيء اللي ندرى اوش نکنم سلام دوارته ها دوار سکینی سلامتی آیا میمونم هم باری نه داره هم میبون هم نیبون هم خوب آقا با زحمت بچشن دی پیش تامر رو سلیان سلامتی شاد نه من نو میادم نه میادم چه
عزیزم مجی سلام سلام خوبی؟ خوبی سلامتی سلام. آقای سلامت زنه خوبی فرم حسن ها تو تصمیم می بده تته آقای خوبی سلامت زنه ری باید گوشنده یوسومه ری میشه ستاتینی ها بارچلا خانمت که برای ست بچین با آقانه رام بی صدا نکن همیشه آنه متونه نیش ناسان چه تو؟ مها توی فاطمه یو خشومه شایومه قربونه بشی تو نه بیا او بکر او بکر تاب خیلی نه نیخوا لیوان سویانو بس صدا نکن او ها موبی یو ما واسه رسیو ها او مطابق اکتونو سینه ها خب دادا دادا بیا صدا بیا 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 سلام علیکم بیا بیا سلام علیکم بیا تو برو بالا بشو زیت یو بی بالا بی بالا بش نه تاکو ایله فش خوبه کو خوه زمینه لعن رتنه خوه ولی اون روی زمینی خوه لا داشته من شوخ میده بشه بره خاله بره خردم عزیزم خردم ها دوار تکیش خب بخواه خطاف می دادی تا بخری اصلا رو جل ها خیلی جمع بیا هوای چند جمعی بود ما خواهن خوستیم کلیان بیاییم اصلا خوم هرچیه انگاهی زیاد علاقه با گوستن دارم خواستی بیم خیلی دو لخم هزار زر کنی نیلمو بیم یکی تاسو هی مدست نسیولا بدی خیلی برای مدست نعمت دون نعمت یه بند خدای نه بابا تیلیش همورینه پنزد چیه؟ ها از اون زر چه دینده زد کرمه کرده؟ ها مگفتم نعمت سید گرید زریانه نگفته ها نه گوها بازه چه بیاره خب نه زریان او دفعه انیگم او دفعه زرچه اصلا گوشتی بیا تو ده بودی نگیره نسیولا خواب ها. کنم ایگی بوزل نسیجانه باید بی بوری ها دیا نره یا اول بره کار نعمت تکنی بره شاجردی نعمت تکنی ده گومی بنده خدا خوش سر گوستندلی خش ایالیش یا نه ما خود در خانواده میرینیم خوبیه نه دست در نکن دستانه کنه قربونت ایشان هم دستو در نکنه سر در زحمت چشینه یه لغمه نون حلال خوب چه آن در آن بخیر ده ما هم ده نسیلا ما بی همرو یعنی خواست نزیتا بدینی بیا ما همرو خش نسیلا زن یا من ده نوردم شو بس شمول کن اساس لکن کن طبرام نام تريسين من ميت بوسندال نسيلا قخم مصفون اضافي كنو ايار هم وما قاعده زايله غبا قوسن دوري هي ريسه شو زني تبي خالي دوشي شو يا شو دي حسنا واس همرو هم بیا میته خسر خوده نه من میرم شات باز راشه بینین عائشه ترین نه پای ما خیلی شو کلی همی خیلی بای دست باور در نکنی یک رنگ عداغ زمینی ها ولدي ما آره، زمري با چای یعنی. ها مو با چای قلبي این ما هر در تا مهم دستو در نکنی من من ممكن دستو در نکنی سیدنک بخواد چه که نامه جلی برش و یارش من دیم شو هم چه نه زیاره نه مدین چه بگوی از زیتی که ناره من خوش برات بیا نه زیاده خوبه زیاد رفت من بعد گوسه دیگه بخواد 4 تا گوسه میذارم گوسل خوب عربی تای زاکی نبره پا همین زاد لعنت بیتن ازیت میکنه میره همین دوشم شو آه. دست همین مسخری ایال ایری ماسون داشت های بری رمورو یبشونش ها ایره دست خیلی در بالی های نکنی. چی میتر دست سای در در نکنه انقدر که مطیعن اون طالبی ها همین دو پات مورو مرتضی شو یه بیال کنه میبینه یه چیزی یه تیلا هم نورده ماشاءالله من خوب چردی خب هم ورداستی ایالی چیه نه همین بس خدش و هم خشیده آقا نعمتم نه خوبه آه بایی نیسته نه خوبه نه خوب خواه رش غیر با نه دستش در نکنه همین خوش خرجی مونه همین آه. چی هر وسیله چه بخواین خشیاری آدمو نه خوب خوبه. ویتسنینی ها غیرتی هزت و شما خاص گوری یه ذره دوایی بلیم چه ایسا هم الچی رجی رشیده هم پا دست در نکنه ها سای غیرش سیدنک بابنه بازی آسانه نه میدونم دده ها برسی
اولا نام نهو پودکش کیلو بیا پرو بیهره انگای یه بوزه لیان نزی همین میگه نیوانه بفهم ها زن نام بالا دادم دستن برنامه شسته مرسینو خوب چه برسه شوارتینه همون کنه برز. اونا درا من منی